Today I would like to speak to you about disappointments. و امروز دوست دارم باهاتون صحبت کنم در مورد ناامیدی. We live our lives under the shadow of disappointment. ما زندگی میکنیم توی سایه ناامیدی. There is always failure and disappointment in our lives. همیشه افتادن‌ها، ناامیدی‌ها، افسردگی‌ها توی زندگیمون وجود داره. In our lives we have disappointments. توی زندگیمون ما این رو تجربه میکنیم And we cannot avoid them. و نمیتونیم اینو از زندگیمون جدا کنیم. You try hard to avoid, but it happens. ما تلاش میکنیم که قلبمون این اتفاق براش نیفته، ولی اتفاق میفته. Because we are living in a fallen world, in a not perfect world. به خاطر اینکه ما توی یک دنیا، توی یک جهان فرو افتاده داریم زندگی میکنیم. این دنیا کامل نیست، ناقصه. We as Christians, we feel disappointment. به عنوان مسیحی هم ما این احساس رو تجربه میکنیم. ما ناامیدی رو تجربه میکنیم. If you're a Christian, it doesn't mean that you won't have disappointments in your life. اگر که شما مسیحی هستیم به این معنی نیست که ناامیدی رو توی زندگیمون نمیخوایم. But there is one difference between Christians and non-believers in disappointment. ولی یک تفاوت هست بین اونهایی که مسیحی هستن و اونهایی که غیر ایماندار هستن. Christians react other way to disappointments. مسیحیان بر علیه ناامیدی بلند میشن و سعی میکنن که مغلوبش کنن. I was asking Sam about do these people read the Bible or knew the Bible. Sam says yes. من از ساموئل پرسیدم که آیا این مردم شماها کتاب مقدس رو میخونین، در مورد کلام میدونین؟ ساموئل گفت بله. And when you read the Bible, you see that there are many disappointments in the lives of people in the Bible. وقتی که کتاب مقدس رو میخونین میبینین بارها احساس ناامیدی توی کلام تکرار شده، اتفاق افتاده برای اون کسایی که کتاب مقدس رو نوشتن. There are disappointments in every life. توی هر زندگی ناامیدی وجود داره. Like people in the Bible are called to serve to God. مردم داخل کتاب مقدس فرا خونده میشن برای خدمت کردن به خداوند. Like they are called to serve the God, the omnipotent God, the God who can do everything. و اونها این رو انجام میدن به خاطر اینکه ایمان دارن خداوند میتونه همه کار رو براشون انجام بده. خداوند کنترل همه چیز داره، به عهده داره. But there are lots of disappointments in their lives. You think, well, I'm serving God, everything must be okay, but no. ولی دیدین که میخونین که ناامیدی بارها تکرار شده. وقتی که میخواین خدا رو خدمت کنین به این معنی نیست که دیگه زندگی من کامله، دیگه هیچ وقت من ناامید نمیشم. نه، اتفاق میفته. The Lord called me, everything must be okay. Why these disappointments are happening? اگر که خداوند منو مثلا فرا میخونه برای خدمت، خب پس همه چیز دیگه باید اوکی باشه. بعد دیگه خدا نباید به من ناامیدی بده و من هیچ وقت این احساس رو تجربه نخواهم کرد. یعنی این توی زندگی خدمتی خود ما هم بارها تکرار شده. And if we are thinking this way, they must have think the same way. وقتی که ما داریم اینجور فکر میکنیم، خب اونها هم توی کتاب مقدس هم اون احساس رو تجربه کردن. I think God was disappointed too. من فکر میکنم خداوند هم ناامید شده بعضی جاها. When he created the humans and the first thing they did, they eat from the forbidden tree. وقتی که خداوند خلق کرد انسان رو، بشر رو خلق کرد، از درخت میوه ممنوعه اونا خوردن. خدا ناامید شد ازشون. Or Adam must have disappointed because his son Cain killed Abel. قابیل آدم هم ناامید شد زمانی که قابیل هابیل رو کشت. His first son killed the second son. پسر اول پسر دوم رو کشت. What a disappointment for a parent. چطور ناامیدی رو اون خانواده تجربه کردن. The human history is full of disappointments. زندگی بشری همراه با ناامیدی هستش. And in general, the disappointments
are connected with two things. در کل ناامیدی با دو تا چیز متصله. We are disappointed in people. ما از مردم ناامید میشیم. And we're disappointed because of circumstances or conditions or situation. و ما ناامید میشیم به خاطر شرایطمون، وضعیتمون. So I would like to read a small verse from Exodus. خروج، یک کتاب مقدس من ببین، خروج رو میخوام. کتاب خروج. It's Exodus. Yeah. The second. Yeah, the second book. Yeah. خودت بخون. فقط من آیه رو میگم. Which verse? Which chapter, please? Second. دو. Which verse? 11 to 14. 11 تا 14. So Exodus 2nd, 11 to 14. 11 تا 14 رو بخونه لطفاً. So many years later. You want to read? Okay. So just to make sure that we're reading the same thing. Okay? میخواد فقط مطمئن بشه که این میخواد بخونه. So many years later, when Moses had grown up, he went out to visit his own people, the Hebrews, and he saw how hard they were forced to work. During his visit, he saw an Egyptian beating one of his fellow Hebrews. After looking in all directions to make sure no one was watching, Moses killed the Egyptian and hid the body in the sand. The next day, when Moses went out to visit his people again, he saw two Hebrew men fighting. "Why are you beating up your friend?" Moses said to one of who had started the fight. The man replied, "Who appointed you to be our prince and judge? Are you going to kill me as you killed the Egyptian yesterday?" Then Moses was afraid, thinking, everyone knew what I did. Yeah. So I read in Farsi. Yes. وقتی موسی بزرگ شد، رفت تا قوم خود عبرانیان را ببیند. او دید که چگونه آنان را به کارهای سخت وادار کردند. حتی دید که یک نفر مصری یک عبرانی را که از قوم خود موسی بود کتک می‌زند. موسی به اطراف نگاه کرد و چون کسی آنجا نبود آن مصری را کشت و جنازه‌اش را زیر شنها پنهان کرد. روز بعد برگشت و دید که دو نفر عبرانی با هم گلاویز شدند. به کسی که مقصر بود گفت چرا هم نژاد خود را میزنی؟ آن مرد در جواب گفت چه کسی تو را حاکم و قاضی ما کرده است؟ آیا میخواهی مرا هم مثل آن مصری بکشی؟ موسی ترسید و با خود فکر کرد حتما همه مردم فهمیدن که من چه کار کردم. So God has called Moses, prepared him for this ministry. خداوند موسی رو صدا زد، آمادش کرد برای خدمت کردنش. Like his birth was wonderful. تولدش خیلی خوب بود. He was wonderfully saved. توی یک جای محافظت شده بزرگ شد. He was raised up in Pharaoh's palace. و توی جایی که توی چیه فرعون بهش میگن بزرگ شد؟ تو خونه فرعون بزرگ شد. قصر فرعون بزرگ شد. Yeah, and he was brought up by Pharaoh. با قوانین، با تحصیلات، اونایی که فرعون بهش اجازه داده بود بزرگ شده بود. At that time they were killing Hebrew children. و در اون لحظه که این اتفاقات داشت برای موسی میافتاد، اون بچه‌های عبری رو داشتن می‌کشتن. But Moses was saved miraculously. و موسی نجات پیدا کرد به طور معجزه‌وار. And if you remember, he was saved by Pharaoh's daughter, and he was given to his own mother to be nourished. و اونجور که میخونیم میبینیم که موسی توسط دختر فرعون از رودخانه گرفته میشه و به خاطر اینکه مادری رو نداشتن که شیرش بده به مادر خودش دادن، مادر خودش شیرش داد. And he was brought up like a Jew, like a Hebrew. و اونها بزرگ شد این بچه به عنوان یک عبرانی ولی تو قصر فرعون. And he knew that he was called by God to save Israel.
و اون میدونست که فرا خونده شده برای نجات اسرائیل، قوم اسرائیل. Just imagine, he was growing up knowing that he is called. و به این فکر کنیم، یک کم تصور کنیم که اون بزرگ شد و رشد کرد برای این کار. When I'm going to save Israel, when I'm going to save Israel. اون میدونست، به خاطر همین همش میگه کی شروع کنم، کی برم نجات بدم مردمم رو، کی برم نجات بدم. When the time is going to come for. کی باید زمانش کی میرسه من میخوام برم مردمم رو نجات بدم. So he was growing up all his life by that thoughts, with that feeling, with that I am called. اون با این فکر، با این احساس بزرگ شد و منتظر بود برای اون روزی که بره و مردمش رو نجات بده. And one day he saw that an Egyptian was beating a Hebrew and he killed him, and he think that this is the moment my people will know who I am and it will happen. و همونجور که خوندیم لحظه‌ای بود که یک مصری با یک عبرانی داشت دعوا می‌کرد و موسی گرفت اون مصری رو کشت و اون لحظه بود که به این نتیجه رسید که بره و مردمش رو نجات بده. And he went to realize his calling. و فهمید که الان زمانی هستش که میخوام برم مردمم رو نجات بدم. This is my calling, I must do this. الان برای اون کار فراخونده شدم تا اون کار رو انجام بدم. And he went to his own people. و اون رفت برای مردم خودش. But his people rejected him. ولی مردمش ردش کردن. Like they said, who put you judge us? مردم بهش گفتن که کی تو رو گذاشته برای اینکه ما رو بخوای قضاوت کنی؟ Yeah, it was written there. Who put you a judge or a prince there? اونجا خوندیم که میگه کی به شما اجازه داده تو ما رو قضاوت کنی؟ So he went to save them, but they rejected him. موسی رفت برای اینکه اونا رو نجات بده ولی مردم ردش کردن. It's like when you try to save a puppy and it bites you. مثل این باشه که شما یه طول سگ رو بزرگ کنین و اون شما رو گاز بگیره. It bites you, so it's a hard feeling. So وقتی گازتون میگیره یه احساس خیلی بدی بهتون دست. The first thing that we are disappointed is the people. و اولین چیزی که شما رو ناامید میکنه و موسی رو تو اون لحظه ناامید کرد مردمش بود. And there are not people in the streets. مردمی که تو خیابون هستن نه. This is the people that are close to us, our people. مردمی که به ما نزدیکن، مردم ما رو رد میکنن. Because you don't care for the people who are not close to you. برای که ما اهمیت نمیدیم مثلا یکی که تو خیابون باشه و نزدیک به ما نباشه خب ما رو If you live in a building like this, اگه مثلا اونجا باشه اصلا برامون مهم نیست خب اون دوره. You don't know what the neighbor on the other side is doing. نمیدونیم که مثلا اون ساختمون همسایه بغلیش داره چی کار میکنه برامون هم مهم نیست. But you care for your family that lives with you. شما اهمیت میدین به خانواده‌ای که باهاتون داره زندگی میکنه. And we are disappointed in close people. Family, parents, children, friends. ما ناامید میشیم از خانواده‌مون، از بچه‌مون، از پدر مادرمون، از دوستامون. این ضربه میزنه به آدم. Because you don't expect anything from them. You think it will be okay. It will be okay with your close family. وقتی که اونا شروع میکنن به شما ضربه زدن میگیم خب درست میشه اشکال نداره باز تلاشتون رو میکنید. But actually we're disappointed when that happens in that circle. ولی ناامیدی رو میاره توی اون دایره دوستاتون، خانواده‌تون، افراد نزدیک به خودتون. And when Moses was disappointed, he ran away. وقتی که موسی ناامید شد رفت دور شد ازشون. He saw the solution for a disappointment in his running away. اون دید که اون محدوده ناامیدی داره اونو از اینا جدا میکنه، داره از مردمش جداش میکنه. Maybe that's normal because we do the same thing. ممکنه یک چیز طبیعی و نرمال باشه به خاطر اینکه این اتفاق برای ما هم میفته.
افتاده. We are run away from friends. ما از دوستامون میبریم، دل میبریم. We get strange with our parents or children. رفتارمون عجیب غریب میشه با بچه هامون، با پدر مادرمون، دور میشیم ازشون. So a human solution for the disappointment is to run away. و اون نیاز، اون طبیعت بشری ما ناامید میشه از آدمایی که نزدیک بهش هستن. But God's solution is the opposite, to come close. ولی نجات خداوند برعکسه، اون نزدیک میکنه. When Adam and Eve eat from the tree, God didn't run away from them. They ran away from God, but God said, Adam, where are you? و توی باغ آدم و حوا وقتی که از میوه ممنوع خوردن، خدا ازشون دور نشد، اونا از خدا دور شدن، فرار کردن، قایم شدن. خدا رفت دنبالشون، گشت گفت کجایین؟ And Jesus said the same thing. He said, if your brother is offended, go talk to him. همونطورم عیسی مسیح میگه اگه برادرت ازت ناامید و ناراحت هستش، برو باش صحبت کن. Don't run away. Go and start relationship. دور نشو ازش، برو و ارتباطتو دوباره شروع کن. So if we're disappointed in people, وقتی که ما از مردم ناامید میشیم، we must seek relationship with God. ما باید دنبال ارتباطمون با خداوند بگردیم and with the people. و با مردم. If you run away, it's not a solution. اگر که دور بشین، نجات پیدا نمی‌کنید از این It's شرایط. easy to run away. خیلی ساده است که دور شیم، فرار کنیم. Moses ran away from Egypt to a place where nobody knew him. موسی از مصر فرار کرد، رفت یه جایی که هیچ کس نمیشناختش. Nobody knew him, so there is no problem. وقتی که کسی شما رو نشناسه، خب مشکلی هم پیش نمیاد براتون. But actually there comes the second problem. ولی دومین مشکل پیش خواهد اومد. Because the second thing that we're disappointed is the situation we're in. به خاطر اینکه دومین چیز از ناامیدی این هستش که ما توی چه وضعیتی هستیم، توی اون وضعیت، توی اون شرایط که هستیم چیه. So third chapter, first verse. Third chapter, first verse. باب 3 آیه 1. The same book, Exodus. خروج باب 3 آیه 1. One day Moses was tending the flock of his father-in-law Jethro, the priest of Midian. He led the flock far into the wilderness and came to Sinai, the mountain of God. بخونیم بعد. آیه که بخونم؟ بله. 3:1. کوته مشتعل و اما موسی گله به دزان خود یترون کاهن مدیان را شبانی میکرد و گله را بدان طرف صحرا ران و به هوری که جلیل الله باشد آمد. So this was Moses' situation. این شرایط موسی بود. And he was so disappointed. کاملا ناامید بود. So disappointed. کاملا شکست خورده و ناامید بود. That living there for a while, برای یک مدتی اونجا زندگی کرد. he was tending the sheep of his father-in-law, not his own. داشت یک گله‌ای رو چوپانی میکرد که مال یک نفر دیگه بود، مال خودش نبود، مال پدر زنش بود. He was so disappointed that he didn't even have his own sheep. With that situation, yes. این خیلی آسیب زننده است که شما مثلا از یک جای مرفه میرین چوپانی میکنین و برای یه نفر دیگه. این خیلی ناامید کننده است. He was tending the flock of other people. و اون داشت برای مردمی که اصلا نمیشناختشون حرف میزد، با اونها حرف میزد. He was very disappointed. خیلی سخت و ناامید کننده است. Because from the prince of Egypt, و به عنوان عزیز مصر، شاهزاده مصر بود. now he was tending the flock of other people. اونجا بود و حالا آمده بود با یک سری مردم معمولی داشت در ارتباط. He was like above. مثل اینکه بالا باشی. Now he's very down. و حالا پایین ترین نقطه زمین. In Egyptian eyes, the people that taking care of sheep, they are very low. Yes, I heard this last week.
توی قانون توی کلا فرهنگ مصری کسایی که چوپانی میکردن خیلی آدمای پایین و کم سواد و کمترین رتبه رو داشتن توی اون فرهنگشون. We are disappointed when something goes not the way we want. ما ناامید میشیم زمانی که یک چیزای اتفاق میفته که ما دوستشون نداریم، ما نمیخوایم اونا رو. When we don't have the work we want. کاری که میخوایم رو نداریم. When we in a place that we don't want. جایی مکانی که داریم زندگی میکنیم و دوست نداریم توی اونجا باشیم. And that can be a reason for us to be disappointed. و این یک دلیلی هستش که میتونه یک دلیلی باشه که شما ناامید میشین از شرایط. But one thing is important to remember. یک چیزی که مهم هستش که به یادمون باشه اینه که wherever you are, in what situation you are disappointed or not, God is still with you. هر جایی که هستین، هر مکانی که هستین، اگر ناامید هستین یا ناامید نیستین، امیدوارین، خداوند باهاتون هست. بالا پایین همه جا خداوند باهاتون هست. God has not given up on you. خداوند خودش رو به شما داده. Like in past 40 years, مثلا توی 40 سال گذشته and God appeared to Moses. توی بیابان 40 سال موسی توی بیابان گذران، خداوند باهاشون بود، توی لحظه هاشون بود. God came back for Moses. خداوند برای موسی برگشت. And he called him again. و دوباره پیش از شروع کردن خدمتش دوباره موسی رو فرا خوند وقتی که 40 سال گذشته بود. He reminded him why he is there. بهش یادآوری کرد که تو چرا اینجا هستی. What is the purpose of Moses' life? هدف زندگی موسی چی بود؟ Not to tend the sheep, but to save Israel. برای چوپانی کردن گوسفندان نبود، برای نجات اسرائیل بود، بنی اسرائیل بود. So Moses' first attempt to save Israel was when he was 40 years old. پس موسی زمانی که 40 سالش بود رفت برای نجات دادن مردمش اسرائیل. After that passed another 40 years. بعد از اون یک 40 سال دیگه هم گذشت. And God came and said, Moses, you're still the one that's going to save Israel. و خداوند اومد گفتش که موسی من تو رو فرا خوندم که دوباره این کار انجام. This is the purpose of your life. این هدف زندگی تو هستش، تو نمیتونی در بری از زیرش. And God will never give up on you. و خداوند هیچ وقت در برابر شما تسلیم نمیشه. Whatever you are disappointed in people or a situation. در هر صورت اگر که شما از مردم دل سرد میشین، ناامید میشین یا از شرایطتون دل سرد و ناامید هستین، فرقی نمیکنه. God will keep his hand on you. آمین. خداوند دستش به روی شما خواهد بود و هست. There will be many disappointments. این ناامیدی ها، دل سردی زیادی وجود داره. People, situations. مردم، شرایط. But maybe also God will disappoint you. و همچنین ممکنه خداوند از شما ناامید بشه. In the end of Moses' life, در آخر زندگی موسی when Moses was bringing the people into the promised land, وقتی که موسی مردمش رو آورد توی سرزمین وعده داده شده، هنوز نرسیده بود بهش. something happened. یک چیزی اتفاق افتاد. And God told Moses that you will not go into the land. I think I know what was happened. Okay. توی اونجا به خدا اطمینان نکرد، زد و آب اومد بیرون، در حالی که میتونست بگه خداوند میتونه این کار انجام بده. غرور گرفتش و خدا به موسی گفتش که تو نمیتونی به سرزمین وعده پاتو بذاری. In the desert you don't have water. توی صحرا شما آب نداریم، آبی وجود نداره. But the people who live in the desert, they know in the rocks there are places that water can come and accumulate.
مردم میدونن که صخره ها و سنگ های بزرگی که وجود داره ممکنه پشتشون آب باشه. And you break the rock and the water will come out. اون سنگ رو میتونیم بشکنیم و آب بیاد بیرون. So one day when people were asking for water, یه روز وقتی که مردم از موسی درخواست آب کردن، God said, strike the rock, yeah. and the water came. خدا گفت صخره رو بشکنین، اون سنگ رو بشکنین، آب میاد بیرون. So if you live in the desert, you know how to do it. اگر که توی but now these days no In general, in Bible terms also. وقتی که شما توی صحرا زندگی میکنید، زندگی صحرایی داشته باشید، اینو میدونین که این یعنی میتونین اینجوری آب پیدا کنین. So maybe God said to Moses, it is here, strike the rock. ممکنه که خداوند به موسی گفتش که خب اینجا آب هستش، بشکن این صخره. And the water came out the rock and people drink and everything was okay. و آب میاد بیرون و مردم میتونن بنوشن و همه چیز درست بشه. Then once again when people were asked for the water, دوباره وقتی که مردم از موسی درخواست آب کردن، God this time told Moses to speak to the rock, not to strike. خداوند به موسی گفتش که صحبت کن با اون صخره، نه که بشکنی. But Moses, he was very angry, he struck the rock. موسی عصبانی شد و زد شکوند اون صخره Of رو. course water came out. خب مطمئنا آب اومد بیرون، ولی But God said, Moses, you disobeyed me. ولی خداوند به موسی گفتش که موسی تو منو ناامید کردی، چون بهش اعتماد نکرد. And so you will not enter the promised land. پس تو پاتو به سرزمین وعده نخواهی گذاشت. So can you imagine whole life Moses was living for that day? تصور کنین که موسی تمام زندگیش رو برای اون روز داشت میگذرون، زندگی میکرد. Okay, I saved Israel. I brought them through the desert to this very place, like to the edge that they must go into. مردمش رو نجات داد. این همه زمان طولانی، این همه معجزه، این همه سختی، چقدر عصبانیش کردن، چقدر خوشحالش کردن تا به اون روز برسه، چقدر سختی رو کشید. But God said, sorry Moses, no, because you disobeyed me. توی اون روز خداوند به موسی گفتش که تو از من اطاعت نکردی، برای همین تو پاتو به سرزمین وعده نذاشتی. Maybe this was the biggest disappointment in Moses' life. ممکنه بزرگترین ناامیدی در زندگی موسی پیش اومده باشه. And what did Moses do? He didn't run away. موسی چه کار کرد؟ فرار نکرد از اون موقعیت. He didn't complain. توضیح خیلی خاص زیادی نداد. Moses stayed in his calling. موسی در فراخوندگیش ایستاد. Because he prepared Joshua to lead the people. به خاطر اینکه اون یوشع رو شروع کرد به آماده کردن برای هدایت کردن مردم. So disappointments will be in our lives. پس دلسردی، ناامیدی توی زندگی‌های ما هست. From people, از مردم، from situations, از شرایط، maybe from God. از خدا ما یه وقتای ناامید But میشیم. we as Christians, we react the other way. ولی به عنوان یک مسیحی نباید We don't برگردیم. run from the people. ما از مردم فرار نمی کنیم. We don't run from the situation. ما از شرایطمون فرار نمی کنیم. We don't run from God. ما از خدا فرار نمی کنیم. But we get closer into relationship. ولی ما نزدیکتر میشیم به ارتباطاتمون. So whatever your disappointment is, خب هر چیزی که الان شما رو ناامید کرده، there are many. ممکنه خیلی چیزا باشه. Work, کار، finances, شرایط، wife, زن، همسر، husband, شوهر، mother-in-law, of course. مادر زن. You don't, Children.
Children, parents, yeah, whatever. There are many disappointments. بچه خیلی چیزا. Church, God, Christians, کلیسا، خدا، مسیحیان دیگه، ایمانداران دیگه. Hamas, Hezbollah, Safar. You just name it. Everywhere. حماس، حزب الله. But we don't run away from them or complain to God. We come close to God. We come into relationship with God. We grow more with God. ما با خداوند، برای ما مهم نیست که چه اتفاقی میفته، ناامید میشیم، درسته همه اینها رو تجربه میکنیم، ولی ما با خداوند نزدیکتر میشیم. ما این شرایط رو به حضور خداوند میاریم، ما براش دعا میکنیم، با خداوند درد دل میکنیم. So today when we go home, امروز وقتی که برمیگردیم خونه، let us come before God and pray and say, God, I am disappointed in this, and you know. وقتی که برمیگردین خونه دعا کنین، به حضور خداوند بیارین، بهش بگین که خدایا من از این موضوع این ازشون ناامید شدم، تو میدونی اونا رو. Please help me to grow more close to you in all this. خواهش میکنم به من کمک کن تا من از طریق این شرایط، این ناامیدیام به تو نزدیکتر بشم. And find your solution to my disappointment. و نجات تو رو پیدا کنم برای ناامیدی‌های خودم. So let's come before Lord and in prayer. Sam, if you بیایم دعا کنیم. ساموئل میگه اگه میخوای شما دعا کن.